We are glad to be back as we continue to look verse by verse at chapter 14 of 1 Corinthians. خب خیلی خوشحال هستیم که برگشتیم خدمت شما، همینطور که آیه به آیه اول قرنتیان باب 14 رو داریم مطالعه میکنیم. Can you read verse 6 please? آیه 6 رو میخونم. حال ای برادران، اگر من نزد شما بیایم و به زبانهای غیر سخن بگویم، چه نفعی به شما خواهم رسانید؟ مگر اینکه مکاشفه یا معرفت یا نبوت یا تعلیمی برایتان داشته باشم. So Paul's argument is going to move from the second person or the church to himself. He speaks in first person. پس صحبت پولس از دوم شخص کلیسا داره به شخص خودش و به اول شخص تغییر پیدا میکنه. It's the same argument he uses in chapter 13 where he moves from talking about them to talking about himself. همین کار رو دیدیم که در باب 13 هم انجام داد، جایی که از صحبت راجع به آنها به صحبت درباره خودش تغییر حالت میده. Paul says, you know, if I'm going to bring tongues to you, that's okay, but I must also bring something that edifies and strengthens the entire church. پولس میگه که من میتونم بیام نزد شما و با زبانها با شما صحبت کنم، اما حتی اونجا باید چیز دیگری رو هم کنار اون برای شما بیارم که همه کلیسا رو تحت شعاع قرار بده. Paul's already told them that he speaks in tongues more than all of them. تا همینجا دیدیم که پولس به کلیسا گفته که بیشتر از همه اونها قادر به تکلم به زبانها هست. And so he could have come in and tried to impress them with his ability to speak the mysteries of God back to God and worship. بنابراین میتونست وارد کلیسا بشه و کلیسا رو خیلی تحت تاثیر قرار بده با سخن گفتن به زبانها و بیان کردن رازهای خدا. But then he gives a list in verse 6 of 4 things: revelation, knowledge, prophecy and teaching. ولی میبینیم که در آیه 6 لیستی از 4 چیز دیگر رو هم به ما میده: مکاشفه، معرفت، نبوت یا تعلیم. And I think we should take all 4 things as just one category, and that's clarity. من فکر میکنم که هر 4 تای اینها رو باید در یک دسته نگاه کنیم و قرار بدیم و اون دسته شفاف و واضح بودنه. So for Paul, it's more important to do one of these 4 things, or this idea of clarity, than it is to have a personal experience that does not edify the church. پولس منظورش این هست که یکی از این 4 کار رو اگر انجام بده که واضح هست و مردم همه تحت شعاع اون کار قرار میگیرن، براش بهتر هست تا اینکه یک تجربه شخصی با خدا رو در جمع کلیسایی داشته باشه. Okay, let's continue. Let's read verses 7 through 9, as this is kind of a further way to illustrate the ideas that he's giving in the first few verses. خب آیات 7 تا 9 رو میخونم که پولس رسول در این آیات آنچه که تا حالا گفته بیشتر بسط و گسترش میده. حتی سازهای بیجان چون نی و چنگ اگر نواهای مشخص بر نیاورند، چگونه میتوان تشخیص داد چه آهنگی نواخته میشود؟ اگر شیپور آوای مشخص ندهد، چه کسی مهیای جنگ میشود؟ در مورد شما نیز چنین است. اگر به زبان خود کلماتی مفهوم نگویید، چگونه میتوان فهمید که چه میگویید؟ در آن صورت بدین میماند که با هوا سخن بگویید. Clarity. شفافیت، وضوح. Clarity for the sake of encouraging your people. مفهوم و واضح بودن برای تشویق و بنای مردم. Clarity for the sake of love. برای محبت واضح و به خاطر محبت واضح و مفهوم صحبت کنیم. That is what drives the illustrations of verses 7 through 9. این هست که این مثال‌های آیات 7 تا 9 رو ایجاد میکنه. So I want to make kind of a summary statement of what's happening in these verses. خب میخوام یه مقدار خلاصه بگم که چه اتفاقی در این آیات پیش رو خواهد افتاد. Do you remember in Acts, after the tongues miracle takes place, Peter stands to give an explanation before all the people who were listening? به یاد دارید که در کتاب اعمال رسولان بعد از معجزه
زبانها پتروس ایستاد و از اون اتفاق دفاع کرد، توضیح داد که چه واقعی رخ داده. And in chapter 2, verse 17 of Acts, Paul, to explain this event, quotes from the book of Joel. در باب 2:17 کتاب اعمال رسولان برای اینکه این واقعه رو پولس توضیح بده از کتاب یوئیل نبی در عهد عتیق نقل قول کرد. And in that quotation, Joel says that the day of the Lord, this event is Joel says it's a prophecy that your young man will do prophecy. It's a focus on prophecy. و در این نقل قولی که از کتاب یوئیل انجام میده پتروس میگه که اون قسمتی رو میگه که یوئیل نبی نبوت میکنه که در ایام آخر این چنین خواهد شد که جوانان پیران شما خوابها خواهند دید، نبوتها خواهند کرد. پس اونجا موضوع و مفهوم زمینه نبوت هست. But if you think about it, really what was happening in Acts chapter 2 was tongues specifically, really not prophecy. ولی اتفاقی که در اعمال رسولان افتاد به صورت مشخص باب 2 تکلم به زبانها بود و نبوت نبود. And so I think what Paul's point is that in the moment that they were speaking in tongues, that was a wonderful thing. It was a powerful thing, but it wasn't until Peter made clear for the people who were listening what was happening, that was really the superior moment. In other words, the tongues was good and it was wonderful, but when Peter made the tongues clear, he is acting more like Joel. He's acting more like a prophet than he is a tongue speaker. فکر میکنم که موضوعی که پولس رسول روش تاکید داره، یعنی شفاف و مفهوم بودن رو در این متن اگر بخوایم در نظر بگیریم از اتفاق اعمال رسولان باب 2، واقعه‌ای که رخ داد تکلم به زبانها تجربه خیلی خوشایند و عالی بود، ولی تا زمانی که پتروس نایستاد و شفاف و واضح توضیح نداد که چه اتفاقی داره میفته، اونقدر همه رو تحت شعاع قرار نداده بود. پس وقتی پتروس شروع کرد به توضیح دادن، این فضا رو شفاف سازی کرد، اونجا استفاده کرد از نقل قول عهد عتیق یک نبوت. So I don't think Paul's saying prophecy is better than all the gifts. Paul's saying that whatever gift is most clear, whatever gift brings most edification, that in that moment is the better gift. من فکر نمی کنم به صورت عمومی پولس رسول منظورش این بوده که نبوت در هر شکلی بهتر از تکلم به زبان هاست، بلکه در رابطه با شفاف و واضح و مفهوم بودن هست که میگه هر عطایی که مفهومتره، واضحتره و تعداد بیشتری رو تحت شعاع قرار میده در کلیسای محلی نسبت به اونهای دیگه برتری داره در اون فضا. There's something about the nature of tongues that gives me information that makes me different than everybody else. It makes me superior, or I am chosen. I'm better because I have information you don't have. در ذات تکلم به زبانها حالتی وجود داره که ناخودآگاه شخصی رو که به زبانها صحبت میکنه نسبت به دیگران انگار یک برتری میبخشه. چرا که من رازهایی رو میدونم و دارم بیان میکنم به خدا که انگار من رو از شما جدا میکنه. من یک شخص دیگری هستم، من چیز دیگری هستم. And Paul's argument is, look, love is the way you measure the work of the Spirit in your life. So if you're willing to get information that's for you, and then you're willing to very, very quickly share it to make sure everybody's strengthened, that's the mark of a person that really has the Spirit. پولس میگه که محبت هست که هر یک از این عطایا رو باید کنترل بکنه. بنابراین اگر شما در تجربه تکلم به زبانها اطلاعاتی رو دارید، رازهایی رو دارید که میخواید اونها رو فقط برای خودتون نگه دارید و خودتون رو از دیگران جدا کنید، خیلی فرق میکنه با کسی که
بلا فاصله میخواد همون چیزی رو که میدونه به همه بگه تا همه متوجه بشن، بنا و تشویق بشن. Okay, good. Well, let's continue. Let's read verses 10 and 11, please. خب ادامه میدیم و آیات 10 تا 11 رو میخونیم. بیشک در جهان انواع زبانها وجود دارد، اما هیچ یک بی معنی نیست. پس من اگر نتوانم معنی گفتار دیگری را بفهمم، نسبت به او بیگانه‌ام و او نیز نسبت به من. So Paul continues this idea that you need clarity in the use of the gifts, particularly between prophecy and tongues. همچنان پولس رسول داره به این ایده ادامه میده که شما باید چه در نبوت چه در تکلم به زبانها، در هر یک از اینها باید واضح، مفهوم و شفاف باشه. Otherwise, he says, we'll be foreigners, this idea of separation. یا اگر اینطور نیست و مفهوم و شفاف نیست، ما بیگانه هستیم نسبت به یکدیگر. The word here used is the word barbaros, which means it's the word in English we use the word barbarian. کلمه‌ای که در یونانی اینجا استفاده شده باباروس هست که ما کلمه انگلیسی باربریان رو ازش میگیریم. How and here's Paul's point. How can you have a close relationship in your church if you are always not understood, a foreigner, a barbarian? How is it that you can build a love relationship if there's always a separation between you and the other people? سوالی که پولس داره میپرسه این هست: چطور میتونید یک رابطه دوستانه با محبت، نزدیک و صمیمی رو در کلیسای محلی خودتون ایجاد بکنید اگر به خاطر کاربرد عطایای روحانیتون نسبت به هم غریب، بیگانه، بی ربط هستید؟ چطور میتونید محبت رو در بین خودتون به جا بیارید و به هم نزدیک و صمیمی باشید؟ Paul cares about unity, and so he doesn't want them to do things that bring separation. اهمیت پولس برای مفهوم اتحاد هست و نمیخواد اونها هیچ کاری انجام بدن که بین اونها جدایی ایجاد کنه. All right, let's read verse 12. آیه 12 رو میخونم. در مورد شما نیز چنین است: از آنجا که مشتاق تجلیات روح هستید، بکوشید که در بنای کلیسا ترقی کنید. So this group they're excited about having spiritual things, spiritual gifts. خب انگار که این گروه از مردم خیلی هیجان زده هستن برای داشتن امور و تجربیات روحانی. But their definition of what is really effective spiritual gifts needs to be adjusted. اما تعریف اونها از این که چه چیزی واقعا روحانی هست باید یک مقدار دستخوش تغییر بشه. If you're going to have a spiritual gift that helps the church, that's the thing you should look for. اگر شما عطای روحانی رو دارید و به کار میبرید که به کلیسا کمک میکنه، این اون چیزی است که باید مشتاقش باشید. When we think of spiritual gifts, we usually think of building up me. I want the spiritual gift. معمولاً وقتی که به عطایای روحانی فکر میکنیم اینطور در نظر میاد که اینها باید باعث بنای من بشن، من رو بنا کنن. There is in our faith, there is an element of spiritual health of the individual that's important. That's true. در ایمان ما یک واقعیت سلامت شخصی و فردی وجود داره. این کاملا درست است. But we're not just saved to just be an individual. We're also saved into a community. ولی ما نجات نیافتیم فردن و شخصا که فرد و شخص باقی بمونیم. ما برای اینکه در یک جامعه و اجتماع باشیم نجات یافتیم. So Paul's point is, sure, you want to be able to individually have a spiritual gift that benefits you, but also it has to have the use of the gift must also make the community healthy. بنابراین پولس میگه که بله، خوبه که عطای روحانی باعث بنای شخصی یک فرد بشه، ولی اون شخص باید در مشتاق یافتن و به کار بردن عطایایی باشه که باعث بنا و منفعت همگان در کلیسا میشه. So over and over Paul uses this phrase for the benefit of the church. بارها و بارها پشت سر هم این مفهوم رو تکرار میکنه پولس رسول: برای ترقی، برای منفعت کلیسا.
And of course, this will continue in verses 13 through 17. So let's read those passages together. همین ایده در آیات 13 تا 17 ادامه میابه، پس این آیات رو هم میخونم. از این رو آن که به زبان غیر سخن میگوید باید دعا کند تا گفتار خود را ترجمه نماید. زیرا اگر من به زبان غیر دعا کنم، روح هم دعا میکند، اما عقلم بهره‌ای نمیبرد. پس چه باید بکنم؟ به روح دعا خواهم کرد و به عقل نیز دعا خواهم کرد. به روح سرود خواهم خواند و به عقل نیز خواهم خواند. در غیر این صورت اگر تو در روح به شکرگزاری مشغول باشی، چگونه کسی که زبانت را نمیفهمد به شکرگزاری تو آمین بگوید؟ چرا که نمیداند چه میگویی؟ زیرا تو به راستی نیکو شکر میکنی، اما شکر تو باعث بنای دیگری نمیشود. So verses 13 through 17 appears to me that the burden for the burden on the tongue speaker is to care so much for the community that he asks the Lord for an interpreter. اونچه که در این آیات 13 تا 17 به نظر من میاد این هست که بار مسئولیت بر روی دوش کسی که تکلم به زبانها میکنه هست که تصمیم بگیره آیا میخواد یک چیزی که منفعت شخصی داره رو انجام بده یا آنچه رو که باعث منفعت کلیسا و همگان میشه. These verses also tell me that maybe the way that we see tongues used today maybe not be the most healthy way. و همینطور این آیات به من این ایده رو میده که اون جوری که ما به مفهوم تکلم به زبانها امروز نگاه میکنیم شاید بهترین و سالمترین تعریف از زبانها نباشه. Where the entire group is expected to speak in tongues all at the same time. وقتی که همه یک گروه ازشون انتظار میره که همزمان با هم همه به زبانها صحبت بکنند. Or people are lined up and the leadership is listening to see if you are able to speak in tongues. یا برای مردم رهبران دست میگذارن، منتظر میمونن تا ببینن آیا این شخص قدرت پیدا میکنه به زبانها صحبت کنه یا خیر. It seems to me that those practices really don't align themselves very clearly with what the scripture is teaching. من فکر میکنم اینطور رفتارها زیاد در راستای آنچه که اینجا در این متن در کلام خدا میبینیم هم راستا نیست. So verse 13 suggests that interpretation is very important for the sake of clarity of the message. پس آیه 13 میگه که با این آیات 13 تا 17 به ما میگه برای مفهوم و واضح بودن تکلم به زبانها برای کلیسا ترجمه زبانها ضروری هست. What is clear to me is that the church should be asking God to make sure that the application of tongues is done in a way that's healthy and that the church is made strong. اونچه که به نظر من مهم هست اینه که کلیسا باید وقتی که زبانها انجام میشه این رو در نظر بگیره که آیا در سالمترین و بهترین شکلی که کتاب مقدس و خدا از شخص انتظار داره برای بنای کلیسا انجام میشه یا خیر. Let's look back at verse 14. به آیه 14 نگاه کنیم. In verse 14, you should read this with the background of the philosophy of the day about the mind. باید آیه 14 رو با در نظر داشتن فلسفه اون روزگار در رابطه با عقل بدونید. In the days of Paul, the human spirit, emotions, and those kind of things was superior to the mind. در روزگاری که پولس زندگی میکرد و این متن رو مینوشت روح انسان، احساسات و عواطفش برتری نسبت به عقل انسان. In other words, when you wanted to produce art or music or something like that, the best thing in those days was to push away the mind and only let the spirit and the emotions be the one in control. در اون روزگار فلسفه موجود و قابل قبول در اجتماع این بود که به عنوان مثال برای یک هنرمند اگر میخواد موسیقی بسازه یا مجسمه‌ای بسازه، یک اثر هنری رو خلق بکنه و ذهن و عقل خودش رو کنار بذاره، با اتکا به عواطف و احساسات خودش اون قطعه هنری و اون اثر هنری رو تولید بکنه. So those people who had the least amount of thinking in this were the people who were most spiritual. The ones who pushed away the mind
were the most spiritual people. بنابراین هر کسی که بیشترین میزان کنار گذاشتن عقل رو داشت آدم روحانی تری بود، چون از روح خودش، عواطف خودش بیشتر بهره می‌جست تا از عقل خودش. The only transporting the culture of the Corinthian city into the local church. به یاد داشته باشید که هدف از نوشتن کتاب نامه قرنتیان برحذر داشتن ایمانداران در کلیسای قرنتوس بود از اینکه فرهنگ جامعه خودشون رو به داخل کلیسا بیارن. I know Paul says that disengaging your mind in the areas of spiritual worship, I know that's what the Corinthian culture is, but in the Christian faith, you must engage your mind as well. It's important. خب پولس اینطور می‌نویسه: بله میدونم که در فرهنگ شهر و جامعه شما از بچگی شما اینطور آموختید که شخص روحانی کمترین بهره رو بعد از عقل خودش ببره، اما در ایمان مسیحی عقل چیز مفیدی است و خوبه که به کار ببریمش. Verse 15. آیه 15. Paul here says, what shall I do? پولس میگه پس بعد چه کنم؟ He has the freedom to do both. آزادی این رو داره که هر دو رو انجام بده. He has the capacity to have both mind and spirit involved in worship. توانایی این رو هم داره که هم به روح دعا کنه و هم به عقل دعا کنه. But for the sake of the church, he engages his mind. ولی به خاطر کلیسا بیشتر میخواد از عقل خودش بهره ببره. It is a reminder that praying without tongues is not less spiritual. و این یک یادآوری هست به همه ما که اگر دعا میکنیم در کلیسا و زبانها درش دخیل نیست، از حالت روحانی کمتری برخوردار نیست. And so Paul is driven by the benefit of the church. What helps the church the most? بنابراین پولس دوباره برمیگرده به منفعت همگان در کلیسا. سوالش این هست: چه چیزی بیشترین منفعت رو برای همگان در کلیسا داره؟ And then one other thing I wanted to comment, and we'll stop this session. خب یک چیز دیگر رو میخوام بگم و بعد این جلسه ما به پایان میرسه. In verse 15, he is speaking about these things in light of the context of worship. در آیه 15 راجع به اینها در زمینه و مفهوم پرستش صحبت میکنه. And so much of the management of tongues and prophecy is when the local church is coming together in worship. بیشترین به کار بردن زبانها و عطای روحانی زمانی هستش که کلیسا برای پرستش و عبادت کنار هم جمع میشن. When the local church is coming together. وقتی کلیسای محلی کنار هم How do we جمع manage میشن، these things? چطور ما این چیزها رو اجرا میکنیم و به انجام میرسیم؟ And so often what I see practice in the modern management of the gift is not in the context of the local church. ولی اغلب اوقات چیزی که امروزه من میبینم اتفاقی که داره میفته در به کار بردن عطایا در مفهوم و زمینه کلیسای محلی نیست. And I think this is where a lot of our conversations need to come, is how do we apply the spiritual gifts to our local church, our particular local و church. من فکر میکنم ما باید به این بحث بپردازیم که چطور از عطایا یا هر چیزی در کلیسا مراقبت کنیم یا اونها رو مدیریت کنیم برای انجامشون در یک فضای کلیسای محلی. And when we come back, we'll continue looking at chapter 14. وقتی برگردیم به ادامه مطالعه باب 14 ادامه کنیم.